سرخط خبرها. دستور قتل سمی سادات توسط حنیف اتمر داده شده بود. سیاف به طالبان: اگر مشکل کشور با مذاکره حل نشود، در افغانستان جایپان نخواهید داشت. در نهایت ذبیح الله مجاهد آمار داعش را در افغانستان اعلام کرد. یک جنگجوی طالبان در بغلان تیرباران شد. و گذرگاه مرزی ترخم 4 روز پس از بسته بودن بازگشایی شد. نوشته خالد امیری در مورد تحلیل توان نظامی طالبان. سلام و وقتتان بخیر. با سرویس خبری ساعت 6 از 1000 ولت خوش آمدید. مشروع خبرها. سمی سادات، فرمانده پیشین ارتش افغانستان، میگوید حنیف اتمر، مشاور امنیت ملی اشرف غنی، دستور قتل او را صادر کرده بود. این فرمانده پیشین ارتش در کتاب خاطراتش نوشت که جنرال عبدالرحمن رحمت، معاون وزیر داخله حکومت پیشین، او را در جریان طرح اتمر گذاشت. جنرال سادات در کتابی به نام آخرین فرمانده که در 5 آگست 15 اسد در آمریکا منتشر شد نوشت که جنرال عبدالرحمن او را شبی به دفترش خواند و به او گفت که زندگیش در خطر است. سادات افزود که معاون وزیر داخله پیشین گفت که او و خانواده اش چند هفته ای از افغانستان دور باشند و بتوانند اوضاع را آرام کنند. سادات به جنرال عبدالرحمن گفت: میدانم تهدید چه است. من نمیخواهم به هیچ جا بروم. این فرمانده پیشین مدعی است که جنرال عبدالرحمن از کشوی میز کارش دوسیه ای را بیرون کشید، با دوسیه هایی که قبلا دیده بود مشابه بود، اما این بار عکسش را هم در آن ضمیمه کرده بودند. احتمالاً منظور سادات تهیه فهرست افرادی است که باید به قتل برسند. به نقل از کتاب، معاون وزارت داخله افغانستان به سمی سادات هشدار داد که حنیف اتمر فردی خطرناک است که می توان از شبکه حقانی علیه او استفاده کند. حنیف اتمر از چهره های نزدیک به اشرف غنی بود و زمانی که به عنوان مشاور امنیت ملی کار می کرد، فرد قدرتمند در دستگاه ارگ به حساب می آمد. جنرال سادات که اکنون در آمریکا ریاست یک جریان سیاسی به نام جبهه متحد افغانستان را دارد، در کتابش نوشت: در دوسیه‌ای که به اون نشان داده اند، دستور عملهایی برای ماموران جهت کشتن او داده شده بود. در این دوسیه جزئیات خانه، دفتر، موتر و همه چیز مشخص شده بود. این جنرال پیشین ارتش از قول جنرال عبدالرحمن نوشت: با من گفته شده که این ماموریت انجام شود. او از قول معاون وزیر داخله نوشت: من در یک جلسه با مسعود اندرابی، رئیس اداره عمومی امنیت ملی بودم که وزیر اتمر دستور داد تو را بکشیم. من به اتمر گفتم که شما یک فرد منطقی هستید، ما باید با شما حرف بزنیم، چرا باید سادات را بکشیم؟ جنرال عبدالرحمن گفت که اتمر حرف او را قطع کرده و گفت وقت صحبت کردن تمام شده است. به نقل از اتمر آمده است: حرفی برای گفتن نمانده است. سم سادات تنها با خدا حرف بزند، منفجرش کن تا تکه هایش به آسمان برود. سادات نوشت که اندرابی با دلیل رابطه نزدیک او با اداره عمومی امنیت ملی از اجرای دستور اتمر سرباز زده بود. عبدالله برسول سیاف از رهبران سیاسی کشور به طالبان توصیه کرد تا مشکلات افغانستان را از طریق مذاکره و تفاهم با مخالفین و مراجعه به آرای مردم حل کنند. او هشدار داد اگر مشکل افغانستان از رای دیگر حل شود، طالبان در این کشور جای پا نخواهند داشت. این رهبر پیشین جهادی و عضو شورای عالی مقاومت ملی در پیامی به مناسبت 30 سالگرد سقوط نظام جمهوری گفت که نظام قبلی افغانستان در نتیجه توطئه
و یک سازش ننگین سقوط کرد. آقای سیاف با اشاره شرایط بدی حقوق بشری در افغانستان و محرومیت زنان از آموزش و کار و فروپاشی زیرساخت‌های دولتی گفت که ستم کنونی بر مردم افغانستان زیر نام اسلام صورت می‌گیرد که نسبت دادن این همه جور و جفا به اسلام جنایت نابخشودنی است. این عضو ارشد شورای عالی مقاومت به طالبان توصیه کرد تا از طریق مذاکره و تفاهم با مخالفان مشکل افغانستان را حل کنند. او گفت در غیر آن اگر حل مشکل از طرف غیر اینها آمد که آمدنی هست، در آن صورت در افغانستان جای پا نخواهند داشت. ذبیح الله مجاهد در مصاحبه با رسانه ایرانی ایراف که روز سه‌شنبه 23 اسد منتشر شد گفت شاید 100 الی 200 نفر در کوه‌ها یا مکان‌های صعب العبور متواری باشند، ولی تحت تعقیب نیروهای ما قرار دارند و تهدیدی وجود ندارد و نمی‌توانند فعالیت بکنند. سخنگوی طالبان در حالی از جلوگیری کامل فعالیت داعش در افغانستان سخن گفته است که شاخه خراسان گروه داعش مسئولیت انفجار یکشنبه 21 اسد در دشت برچی در غرب کابل را به عهده گرفت. در خبرنامه‌ای که داعش در کانال تلگرامی ایماق پخش کرد، آمده که در این حمله شیعیان را هدف قرار داده که در نتیجه آن حدوداً 13 نفر کشته و زخمی شدند. پیش از این هم داعش مسئولیت چندین حمله در کابل و ولایات را به عهده گرفته است. هفته گذشته معاون دبیر کل سازمان ملل در امور ضد تروریسم هم به شورای امنیت گزارش داد که در 6 گذشته توانایی مالی و لوجستیکی داعش خراسان بهبود یافته و این گروه تلاش های خود را برای جذب نیرو افزایش داده است. در واکنش مجاهد آن را تبلیغات خواند. منابع محلی در بغلان می گویند که یک جنگجوی طالبان از سوی تفنگداران ناشناس در این ولایت به قتل رسیده است. با گفته این منابع، این عضو طالبان محمد حافظ نام داشت و حوالی ساعت 11 روز چهارشنبه 24 اسد در مسیر ولسوالی تاله و برفک بغلان تیرباران شده است. طالبان نیز قتل این جنگجویشان را تایید کردند. با این حال منابع از جبهه مقاومت ملی افغانستان با ارسال نوار ویدیویی به هزاراول ادعا کردند که محمد حافظ از سوی نیروهای این جبهه تیرباران شده است. بر اساس اطلاعات منابع، این عضو طالبان باشنده روستای گیلاس دره کوتل کلمور ولسوالی دیسلای بغلان بود. چند روز پیش هم یک جنگجوی طالبان در کنر پس از ربودن یک زن با گلوله بسته شد. مسئولان محلی طالبان در ننگرهار میگویند که گذرگاه مرزی تورخم 4 پس از بسته بودن دوباره بر روی مسافران و بیماران باز شده است. عبدالبصیر زابولی سخنگوی فرماندهی امنیه طالبان در ننگرهار گفت که این گذرگاه حوالی ساعت 8 روز پنجشنبه 25 اسد باز شده است. با گفته زابولی، این گذرگاه پس از توافق میان طالبان و مقام‌های پاکستانی بازگشایی شده است. خالد امیری، فرمانده جبهه مقاومت ملی افغانستان، در این گزارش به بررسی ادعای طالبان مبنی بر تسلط بر تجهیزات نظامی به ارزش 88 میلیارد دلار پس از سقوط کابل در آگوست 2021 می‌پردازد. او این ادعا را بخشی از جنگ روانی طالبان می داند که هدف آن ترساندن مخالفان داخلی و جلب پذیرش بین المللی است. امیری با استناد به داده های امنیتی و اطلاعاتی توضیح می دهد که بسیاری از تسلیحات و تجهیزاتی باقی مانده از ارتش افغانستان فرسوده و ناکارآمد هستند. او بیان می کند که طالبان نه تنها ظرفیت فنی و مالی برای نگهداری و استفاده از این تجهیزات را ندارند، بلکه نیروهای نظامی طالبان به دلیل نبود رهبری مؤثر
انضباط و استراتژی نظامی منسجم توانی اجرای عملیات های طولانی مدت را نیز از دست دادند. در بخش پایانی گزارش امیری تاکید میکند که تبلیغات طالبان درباره قدرت نظامیشان اغراق‌آمیز و نادرست است. او اشاره میکند که نیروهای مقاومت ملی با حملات موفقیت آمیز خود به طالبان نشان دادند که این گروه از لحاظ نظامی و اطلاعاتی شکننده است. امیری همچنین به عدم مشروعیت طالبان در میان مردم افغانستان اشاره کرده و پیش بینی میکند که با ادامه مقاومت و همبستگی نیروهای ضد طالبان این گروه توانایی حفظ قدرت را از دست خواهد داد و نهایتاً حاکمیتشان فرو خواهد پاشید. سپاس از اینکه تا پایان این سرویس خبری ما را همراهی نموده اید. تا برنامه بعد وقتتان خوش. خدا نگهدار.